دوستان عزیزم سلام. امیدوارم که حال همگیتون خوب باشه. به مارکت آوتلوک این هفته خیلی خوش اومدید. با هم دیگه اخبار رو که بررسی بکنیم، این هفته برای حوزه دلار توی طول هفته زیاد خبر خاصی نداریم تا روز جمعه. روز چهارشنبه دو تا خبر داریم که توی یه ساعت منتشر میشن. جی دی پی و پی سی ای هستش که میتونه روی قیمت تاثیر بذاره، ولی خبر مهم و تاثیرگذار این هفته سخنرانی آقای وارش، رئیس بانک مرکزی امریکاست که ساعت 10 صبح به وقت نیویورک قرار سخنرانی بکنن. یه خبر مهمی هم داریم که جکسون هول هستش، روز دومه، ولی این ایونت های این شکلی وقتی که زمان مشخصی نمیدن، یعنی مثلا این خبر راست ساعت 10 قراره این سخنرانی انجام بشه، اینا معمولاً تأثیر خاصی نمیذارن، یا اگر هم تأثیری بذاره خیلی یهوییه. در نتیجه حواستون باشه به این هفته. دو تا مورد داره. یکی این که خب کل این هفته منتظر این روز هست و سخنرانی آقای وارش، در نتیجه از دوشنبه تا پنجشنبه میتونه صرفاً رنج تشکیل بده و حرکت خاصی نکنه. مسئله بعدی هم که باید در نظر بگیریم تاریخ هست که ما داریم به آخر ماه آگوست نزدیک میشیم و توی اون کلوزینگ فیز کندل ماهانه هستیم. پس یعنی عملا میتونه بازار حرکت خاصی رو انجام نده و منتظر باشه برای شروع ماه سپتامبر. اما با هم دیگه بریم پرایس اکشن رو بررسی کنیم. خب چارت دلار رو داریم، تایم فریم روزانه. در مورد این رنج صحبت کردیم و گفتیم که اگر بخواد در یک جهتی حرکت بکنه نیاز داریم که به اون جهت بشکنه و FEG تشکیل بده. هفته پیش این کار رو انجام داد و تا این سل سایت هم قیمت اومد پایین. فعلا ما یک اینجا ناحیه این بالانس داریم و من فعلا و هنوز با توجه به این چارتی که اینجا هست روی دلار نزولی هستم و انتظار دارم قیمت پول بک بکنه به این FEG، به این ناحیه این بالانس، و از اینجا ریجکت شه و بریم به سمت پایین. تارگت هایی که میتونیم داشته باشیم این کفای برابر، تقریبا برابر اینجاست و بعد کفای اینجا میتونه تارگت های جذابی باشه. اما این سناریو که این نقض میشه زمانی هستش که قیمت کامل برگرده این محدوده رو بالانس بکنه و بالای این کندل مشی ترید بشیم که بعدش خب سناریو نزول کامل نقض میشه و یه حرکت صعودی رو دوباره قراره ببینیم که برگردیم اولا داخل این رنج و بعد FEG بالاتر. اما فعلا من کاملا روی دلار نزولی هستم. در مورد یورو برعکسش، اینجا ما یه روند صعودی داریم. این سقف رو گرفتیم. این سقف هنوز میتونه تارگت ما باشه. انتظار دارم که این FEG بهش احترام گذاشته بشه، پول بک بزنیم، قیمت رو نگه داره به عنوان ساپورت و یه حرکت صعودی رو داشته باشیم. اولین تارگت میتونه این بای ساید باشه. بعد از اون میتونیم دوباره اینجا FEG ببینیم، ناحیه این بالانس، پول بک و حرکت به سمت بالا که بتونیم این سقف‌های اینجا رو تارگت قرار بدیم. و اما طلا، خب ما اومدیم کف این رنج اینجا رو گرفتیم و اینجا یه رنجی تشکیل داد، توی کنسالیدیشنی بود و بعد برگشتیم داخل رنج و حالا یک حرکت صعودی رو شروع کرده. فعلا من هنوزم روی چارت طلا صعودی هستم که تا زمانی که خب خلافش ثابت بشه. فعلا ما این سقف‌های برابر اینجا رو گرفتیم. انتظاری که دارم برای سناریوی صعودی توی جایی که الان قیمت هست ما بتونیم یه اکسپنشنی داشته باشیم و اینجا یه تشکیل FEG بده و همچنین بتونیم این ناحیه FEG اینجا رو کلا بالانسش بکنیم و از اینجا به بعد قیمت میتونه بیاد اینجا رو به عنوان ساپورت و ناحیه حمایتی بشناسه و این حرکت صعودیش رو در حقیقت ادامه بده به سمت سقف‌های اینجا. و اما این سناریو صعودی زمانی نقض میشه که خب قیمت از اینجا ریجکت بشه و هیچ احترامی به این محدوده نذاره و خب از اینجا بعد که ایده صعودی ما نقض شده و میتونی حرکت نزولی رو شکل بده به سمت پایین. پس تا زمانی که ما بالای این محدوده هستیم من روی طلا صعودی هستم، ولی وقتی که این ناحیه فیل بشه، نقض بشه،
میتونیم به ایده های نزول فکر بکنیم. و اما شاخص ها، من نزدک رو فقط بررسی میکنم، ولی خب این سناریو برای هر سه تا اوریج، یعنی نزدک، S&P و داو جونز صفر میکنن چون با هم دیگه حرکت میکنن. هفته پیش ما نتونستیم بالا این سقف بمونیم و قیمت برگشت داخل رنج و تا این کف اینجا اومدیم. من هنوز ایده صعودی رو برای نزدک دارم و فکر میکنم که بعد از اینکه اومدیم این کف رو گرفتیم و الان توی ناحیه مهمی هستیم، از اینجا به بعد قیمت میتونه یه بار دیگه این کف رو بگیره و برگردیم و یه حرکت صعودی رو شکل بدیم به سمت بالا. اینجاها برای من جذاب کلاً قیمت بخواد برگرده. حالا اگر اینجا تاییدیه‌ای نده به ما و بیه حالا سنگین بریزه و اینجا افیجی بسازه، این میتونه پول بک بزنه و یه روند نزولی رو شروع بکنه، حداقل تا این گپ اینجا. و اگر اینجا هم نتونه هولد بکنه که خب میتونه بره این کف رو هم بزنه. اما این سناریوی نزول خیلی برای من بعیده و زیاد روش حسابی باز نمی‌کنم. برای من جذاب هست که بیاد کف هفته پیش رو بگیره، قیمت برگرده، یه ساختار صعودی و حرکت به سمت بالا. اولین تارگت ما میتونه این نقدینگی داخلی باشه و بعدش هم که این سقف اینجا و در نهایت سقف‌های بالاتر. در مورد نفت، وقتی که این گپ بالانس شد، خب ما یه حرکت صعودی رو شروع کردیم و الان قیمت درگیر این گپ معاملاتی اینجا. زمانی که این گپ‌های این شکلی ما داریم، قیمت میتونه دو تا کار اینجا انجام بده. یا یهو ریجکت میشه، یعنی همینو ریجکت میشه میره سمت پایین، مثل اینجا اگر دقت بکنید، یه پول بک و ریجکشن. یا اینکه میاد قیمت رنج میزنه اینجا و شروع میکنه بالانس کردن این محدوده. وقتی که این محدوده رو بالانس بکنه، خریدار و فروشنده وارد بشن و اینجا یک سری تراکنش شکل بگیره، از اونجا بعد ما یک رنجی داریم که بالانس شده، از هر طرف بشکنه ما میتونیم بر اساس اون یک بایاسی بچینیم. اینجا اگر به سمت بالا بشکنه، افیجی میسازیم، پول بک، احترام و حرکت صعودی. یا نه، از پایین میتونه بشکنه، دوباره افیجی، احترام و حرکت به سمت پایین. پس من اینجا دو تا سناریو دارم و بایاس خاصی نمیتونم فعلا رو قیمت بگیرم. صبر میکنم این هفته دیولوپ بشه که تو طول هفته ببینم میخواد چی کار انجام بده. اما سناریوهای مختلفی رو برای خودم در نظر گرفتم. یکی این که میتونه از همینجا ریجکشن به سمت پایین، بعدی میتونه اینجا رنجی بزنه و بعد از اون تصمیم بگیریم که میخوایم به کدوم ور حرکت بکنیم. پس فعلا من روی نفت کاملا آنبایس هستم تا بیشتر دست شروع کنه برم. و اما بیت کوین، خب ما یه حرکت صعودی رو هفته پیش شروع کردیم و انتظار دارم که این حرکت صعودی ادامه دار باشه. میتونه اینجا توی این جایی که الان هستیم یه پول بکی بزنه، یه کارکشنی انجام بده و بعد ادامه روند صعودیش رو شکل بده. با توجه به اینکه ما یه اکسپنشنی داشتیم اینجا و اکسپنشن خیلی بزرگی هم بوده، قیمت میتونه اینجا دوباره توی رنج هم بره. یعنی انتظار نشه باشید این حرکت صعودی زیاد روون باشه، یعنی همینو یه پول بک بزنه و بره به سمت بالا. میتونه این کار رو انجام بده. اما اگر اینجا رو هم نگاه بکنید یا اینجا رو هم نگاه بکنید، گذشته این بازار رو نگاه بکنیم، می‌بینیم که وقتی که اکسپنشن ها اینقدر شدیدی داشتیم، حداقل برای چند روز قیمت رفته توی رنج. اینجا دوباره اکسپنشن داشتیم، قیمت چند روزی رفته توی رنج. پس اینجا هم میتونه این کار انجام بده. پس اگر بیت کوین ترید میکنید، این سناریویی این که این هفته میتونه بره تو رنج و حرکت خاصی اصلا انجام نده وجود داره و میتونید بر اساس اون ریسکتون رو تنظیم بکنید. امیدوارم که هفته پرسودی داشته باشید. موفق باشید.